آیا علیشا سلام. یه لحظه تشریف میارین اینجا در مورد بازی صحبت کنید. یه لحظه این بره یه کوچولو بیاین سمت راست. عرض کنم خدمت شما که وقتی گل نزنی گل میخوری. این قانون نانوشته فوتباله. موقعیت‌های خوبی رو ایجاد کردیم ولی متاسفانه تبدیل به گل نکردیم و توی ایستگاهی غافلگیر شدیم و امتیاز اساسی که فکر میکنم خیلی راحت میتونستیم دست بیاریم و از دست دادیم و الان متوجه اهمیتش نخواهیم شد. اینا همه آخر فصل که میشه اون موقع اهمیت این امتیازات دست رو متوجهیم. ولی خب روز من فکر میکنم باید شرایطی بهتر بشه و با این اوصاف به نظر من خوب نیست. باید خیلی بهتر از این. آیا لیش از زمین شهرآباد راضی هستین؟ دو بازی اینجا مساوی میکنید. از چی بگم برات واقعا؟ الان میزبانی رو از دست میدن تیم جنوبی. واقعا من باید از چی بگم الان؟ آقای پیروانی در مورد ورزشگاه آزادی صحبت کردن و متاسفانه محروم شدن. عرض کنم که مگه فکر میکنم سال گذشته بود یا 2 سال قبل بود که اینجا داشتن بازسازی میکردن. والا شرایط جوری شده همش در حال بازسازی. این بهره برداری من فکر نکنم بشه. حالا احتمالا یه 5-6 سال دیگه ما فوتبال رو گذاشتیم کنار، هم ورزشگاه آزادی انشالله آماده میشه، هم شهر قدس. و موقعی که میای داخل زمین کیفیت چمن عالی. یه 20 دقیقه که روش بازی میکنن یه جوری سر میشه، سست میشه که باورت نمیشه. نیمه دوم گل شده بود. داره بخوای حرف بزنی میگم بهانه میگیری، ولی واقعا چرا نباید زیر ساختمون درست باشه؟ اصلا متوجه اینا سوالیه. چرا واقعا چرا نباید یه زیر ساختی ورزشگاه خوب داشته باشیم که هم هوادار لذت ببره، هم بازیکن لذت ببره از بازی کردن، خبرنگار لذت ببره، همین که به قول شما خبرنگار لذت ببره. همه وحید امیری هواداری که داره پشت تلویزیون بازی رو میبینه لذت ببره از جو بازی، از زیبایی ورزشگاه. متاسفانه میگم همش در حال بازسازی. واقعا حیف این بیت المال نیست. شما سال گذشته اینجا رو بازسازی کردید، دوباره شروع کنید بازسازی کردن. هیچ کی هم نیست بهشون یه گیری بده بگه آقا چه خبرتونه، واقعا چه خبرتونه. درسته. وضع باشگاهتون خوبه، مالک بانکیشن چرا میگیم وضع مالیمون خوبه، چرا یه استادیوم نمیسازه برای پرسپولیس؟ چرا مطالبه نمی‌کنید؟ ببینید به این راحتی هم نیست، به این زودی بخوام وارد یه جریانی بشن که بخوان استادیوم بسازن. طبیعتا ما مطالبه میکنیم ولی راه به جایی نخواهد. آقای علیشا در مورد وحید امیری هم صحبت کنید. امروز مقابل شما بازی